ما یه روزی در میدان جنگ از لحاظ مهمات ما 2 جور توپ، گلوله توپ میتونستیم تولید کنیم. حالا الان موشک بالستیکمون از راه دور که 2000 کیلومتره، که اونم 2000 کیلومتر رو بنده گفتم، خیلی اینا می‌خواستن برن تا 4-5 هزار کیلومتر، من نگذاشتم. بله آقا علتی داره دیگه، حالا علتی داره، من مانع شدم. یعنی گفتم بیشتر از 2000 کیلومتر الان نباید درست کنید. اونا هم شکایت دارن از من و گله‌مندن که فلانی نمیذاره. این 2000 کیلومتر نقطه زن 2000 کیلومتر چیز بسیار برجسته است. اینا نقطه زن هست، یعنی مثلا به فاصله 10 متر 5 متر یه جایی رو میزنه. اینا خب کارهای مهم نیست اتفاق افتاده، اینا چیزای مهم نیست که پیش آمده، به خاطر اینکه ما تحریم بودیم.